بیست دو پانزده در تماس شوید. خب اینجا عزیز آل باز هم ما اویده از دوستان ما را امراه داریم که در اثر مصاحبه با خانم نیروبخش شفای بسیار مسمر دیدن یا نتایج مسمر دیدن که با هر یک از اونا صحبت میکنیم که از جمله خانم قدسیه محمودی است که دیروز فکر میکنم با خانم نیروبخش مصاحبه داشتن. حالا میشنویم که چی حالات و چی وضعیت داشت. برای خانم محمودی شما بفرمایید بگوین که چی گونه احساسات داشتین امروی خانم نیروبخش وقتی که در مصاحبه نشستین یا در صحبت ششتین؟ من اولتان از همه تمام اولتان عزیز خود عرض سلام میکنم و بعد از اون من بر از اینا به سرعت میگم همین چیزی چیم دیده خدا که من تقریبا 14 سال یا 15 سال میشد کسی سفرم سنگ داشت و این دکتر رو تشخیص کردن که سنگ از بازی رو تشخیص کردن که نیست و در حالت خود دکتر تمام چیز من کشتیم و بعد از اون تقریبا گرده تقریبا 8 سال میشد که گرده مدن در داشت بعض دکتر هم میگفت که گرده است، بعض دکتر هم میگفت که مثلا است. خب من بسیار به تکلیف و حتی من عملیات کردم که بی موجی بی عملیات شده به خاطر که مسئله میج اصلا تکلیف نداشته، گرده من تکلیف داشته. خب من خلاصه سرشمور پدرت نمیانم که 15 سال میشه کابل، مزار، پاکستان هیچ دکتر نه داخل از پیش من مانده نه دکتر نسایی خیلی تکلیف من خلاصه هیچ روشن نشده، درد من تسکین میشه حتی یک هفته در روز یک ماهی که دوا میخوردم دوا رو امروز قطع میکردم امروز پس رو نمو دردم بود تا بالاخره که یک تصادف نیک بیره بگویم یا یک چیز بگویم که خانم جمیله جان در شهر ما آمدن و من به بسیار مشکلات اینا رو پیدا کردم از اینکه مراجعین و مریض های از اینا بسیار زیاد بود و اینا تمام روز کردم مریض های خود مصروف میبودن بسیار به مشکلات ممروع از اینا دیدم این دیروز که من اینا خواندم من یک احساس را کردم که من اصلا هیچ قابل باور نیست این تو فکر میکنم از دیروز تا بالا که من هر کسا ببینم همین واقعیت را برای این قصه کنم که بیش قابل باور بر خودم نبود من وقتی که جمیله جان اینا کدام چیز نبودم که یا این مر خوانده باشن یا ملایی بوده باشن فقط نظر دست من گرفتم و مثل یک چیز مغناطیسی اینا کل درد من اینا گفتم میرفت تشخیص کردم میرفت و من بخیت هم تو عیرت زده عیران ما نمید من چه قسم بگویم که خب بالاخره این تمام دردایی که تو هنوز دکتری رو نمیفهمید و پیش دکترم که میرفتم عیران میمید که من زودتر کدام درد خدا بگویم این که سرم گرس بود این که رگای گردنم چی تقلیف داشتی که بسته پشتم سوزنق میزد خود درد بسیار شدید داشت گردیم بود مسانیم بود این بندای دستم بود هر بند ملایده بود کل دردا را جمیله جان برای من خودم گفتن و نظم من را گرفتن و این دردا هم تا آیست آیست بسیار شدید شد در مورد اصلایی که من از اینا در جریان بودم باز آیست آیست این درد از سر گم شد در ایسی سینه آمد از سینه آمد در ایسی گرده در ایسی گرده تقریبا 40 دقیقه بسیار درد شدید در گرده و دو پایم بود و بعد هم دیس میکردم مثل که تا یک چیز وقت چر میکنی سرد میشه یا یک چیز را که از یک بولا فشار میاری طرف پایین مثل یک بول چیز را که از چیز بکردی این قسم احساس میکردم هر ایسی که درد میومد من احساس میکردم خیلی خوب بولا یک نقطه اشاره کردیم گفتن که بولا می ایج دم دعا نبود جالب از خانم جمیله شما یعنی که میتونین بدون قرائت قرآن یا دم دعای قرآن شریف هم تغییرات مسمر به وجود مریضا بیارین ما قبلا هم بهتون عرض کردم که کار ما کار به اصطلاح ارگانیزم است که ارگانیزم خودم فعالیت بسیار قوی داره که در اثر صحبت و یا تماس خصوصا تماس که بسیار بیشتر نزدیک در باشن هم زودتر فعالیت داره که و از طریق تلفن و اینترنت مثلا وجودم فعالیت میکنه و درد مریض به طرف خود کش میکنه و انتقال میده خیلی خوب خانم قدسیه شما چه احساس دارید؟ من همین دیروز تقریبا از ساعت 11:30 بجه تا ساعت 3:30 بجه جمیله جان امره من به تماس بود و همین قدر که من راحت میشدم همون قدر ما به تکلیف میشد برای من بسیاری جالب بود
که اونقدر درد که من داشتم اما راحت شده میرفتم. اما جمیله جان اینقدر ناراحت میشدن، اینقدر به تکلیف میشدن که من خودم عملا در چشم خود دیدیم و در وزیرخانه که اینا مرخان میدیدن و تدایی میکنن تنها غیر از اینا و غیر من دیگه نفر سیمان نبود. خود از دیروز که ساعت 4 بجه که اینا من دیدن و به تماس شدن و دوباره رفتن امشب من بسیار راحت بودیم و امروز که من از خم خیسته بیتو فکر میکنم که اصلا من او کس نیست. اینقدر من یک تغییرات در تمام بدن ما آمده. گردایم خوب است، دستم خوب است، شانیم خوب است. خصوصا از ایستی گلون و سینه که من بسیار تغییر زیاد داشتم. بسیار راحت هستم و از اون خاطر من پیش جمیله جان آمدم که یک تشکری کنم به خاطر که مده قسم آدم ها تنها من ایالت دیدم که به یک رقم به اینا رسید که مثل من هزارها هزار نفر این همی تقریفت دارن، این همی قدر ناراحت هستن و این نفر های هستن که اونا توانایی همیره ندارن که حتی تا مزار برن خود تداوی کنن یا پیش دکتر برسن و ما به جمیله جان آر یک کس افتخار میکنیم که داریم مگم به دست ما نیست، اینا در خارج هست به درد ما نمیخورن. ما از دولت، از مردم، از تمام کسایی که آواز من رو میشنون خواهش میکنیم که به یک طریق نی طریق جمیله جان به خود ما ضرورت است، به خود ملت خود کمک کنه. همین قدرت را که خداوند بر از اینا داده از اینا ما بتانیم که استفاده کنیم به درد هموطنه خود بخوره، به درد چهار تا غریب و بیچاری که در اطراف ها افتیدن و به هزار درد میسوزن به درد از اونا بخوره. این همی چیزم از داره. باز هم امرای مادر هستیم که طفلکشان تکلیف داشتن و میخواییم از زبان خودشان بشنیم. خب همشیره شما لطف کنین بفرمایین که طفلکتان چی تکلیف داشت و بعد از اینکه مصاحبه امرای خانم نیرو بخش داشتن چی تغییرات در وجودش دیدین؟ اول سلام خود برام دوام هم امدرهای خود تقدیم میکنم بازی که میشتم جمیله جان از امریکا طرف افغانستان ما شکر که اینا آمدن دیگه بسیار خوش شدیم که آمدن اینجا خبر شدیم. طفلک من 5 ساله شده اگر 3 سال میشه که طفل مفتی دستر بایا نفیده که چشم ازی کم دستر پیدا کرد دیگر کار دیگر میساب دیگر اینا در هر دو چشم ازی اخت که دکتر ها بودم برازی آینک دار آینک ایجی دیگر بر چشم ازی که بان خوب بود آینک که میکشی بلکل دیگر سک بچیم طرف خالا جان در دو چشمش بلکل سیایی هاش طرف خسم سپیدی و سیایی خسم نارد میشد که من سک نمیتونستم میگفتم واجله که بچیم بود چه آینک دبان و شکر که بخیر بر ما خود فرشته نجات شد که بخیر در افغانستان آمد شنیدم دیگه من 5-6 بار دیگه پیشانه آمدم شکر دادم دوایشان بچی ما چشمش بسیار شفای خوب بر ما داده شکر 90% بچی ما خوب شد چشمش. یعنی قبلا عینک بدون عینک نمیتونستن باشن؟ عینک نمیبود ایچ وقت بود سعی کرد نمیتونستن مقابل روبرو که سعی میکرد فکر میکردم که حالت بگست چشمش ازی. خیلی خوب. آلا عینک ندارن و نه خیلی نه بیدن عینک نه تا دین آلا مستقیم اینا سعی میکرم و اگه دختره که دیگه مثل سرات جاسته که و دختره که من دیگه گب زنه میتونست بعد هم دوای دیگه بی بی آجیس جمیله جان دیگه بسیار اترام شده ما زیاد داریم دیگه از دیگه دختره که شکر آلا خوب است یک کلیمه گب میزنه بعد هم دوایشان شکر. خیلی خوب تشکر زیدم شده از شما. باز هم برمیگردیم طرف خانم نیرو بخش. خانم نیرو بخش شما لطف کنین بگوین که وقتی که شما های طفلک دیدین وقت چشماشون عینک بود و چی تغییرات آنی بود و یا ای که بعد از اینکه شما آمدین میانه خانه آمدین تغییرات در وجود از اینا پیدا شده؟ بسیار خوب نرگزشان خانم وقتی که طفلک بر ما مادرشان رخ کرد ما که دیدم راستی چه آینکار کشید کشیدن که خیلی امراشان ما با دو بابام صحبتی که امراشان داشتم و بعدا دردهایشان قبلا گفتم و بعدا دور شروع کرد اصلا چشماشان سعی کردم سار متاثر شدم که آلتی بود که اصلا نمیتونست آدم در چشمکای از نگاه کنن و مادرکشان و موزمان گفت که وقتی که آینک دور میتن فکر که قلب ما بسیار ریش میزنه بسیار مام که دیدم سار متاثر شدم و در لابلای صحبت امراش طفلک دردهایشان رو میگفتم و
متوجه شدم که صدمه شدید مغز از اینا خورده و کدام رشته عصبی از اینا به اصطلاح ضربه خورده. خودم دقت کردم رفتم برای تفلک و مادر گفتم بچه چشمکات باز کن، من طرف چشمکات میبینم. نگاه کردم رفتم و دعا خوانده رفتم، صحبت کردم رفتم در لابلا امروز شام صحبت کردم هم دعا خوندم. یک حالت پیدا شد که در خود رشته های عصبی سر من فکر میکردم که دست میخورن و سیست درد در طرف اطراف چشم پیدا میشه. خودم به حالت کار خود دقت کردم که در این زمان است حتما در چشم ازی فولت هایی که هست که مثلا به استرال زربه خود حالی طریق چشم از وقتی که شفا پیدا میکنه در چشم من تحصیلاتش پیدا میشد و سیست دقت کردم و من به طرف خودش چشمهاش نگاه کرده و خوانده رفتم و هم صحبت کردم هم دعا خوندم. متوجه شدم چشم با حالت طبیعی خود داری سیست خود پیدا کرد به من حالت انجلی پیدا شد. مادر جان شما صدا کردم و ببینیم گفتم که تبلکتم به من دیگه تحجبه برای چشم هم در حالت طبیعی خود استاد شد و مادر جانش کنی نارا دیدن چشمهاشان پر از عشق شد و برشان بسیار قابل تحجب بود. خیلی خوب. باز به امتداد یا به رابطه یا به ادامه صحبت های ما امروی خانم دیگه روبرو میشیم که اینا هم تکلیف داشتن و با مصاحبه با جمیله جان شفا یافتن. حالا میشنیم از زبان خودشان که چی تکلیف داشتن. خانم شما بفرمایین بگوین که چی تکلیف داشتین، از چه وقت بود، از چه زمان بود و فعلا چی حال دارین؟ من مدت خوب با تقدیم سلام، من مدت 6 سال میشد که مریض بودم. بالاخره دکترها دمی 2 سال مرا تشخیص کردن که جاغور داره. من زیاد به تکلیف بودم. 9 ماه میشد که من دوای جاغور دوامدار میخوردم. دیگه که من تکلیف معده ام داشتم. خوشبختانه که خانم جمیله جان آمدن و من پیش از اینا رفتم. وقتی که اینا امروی من با ملاقات شدن امی تمام تکلیف مرا اینا ایس کردن. حتی ای که من یک لقمه نان میخوردم پس من دولت استفراغ میشدم. به امو شکل خانم جمیله جانم امو حالت بسرشان آمد و اینا هم در میدهشان تکلیف دیدن و به استفراغ شدن. دیگه جالب و گری بود که من 9 ماه میشد تقریبا یا 1 سال میشد که دوای جاغور میخوردم. جاغور میچ تغییر نمی آمد. در هر 2 ماه می رفتم کابل یا چک می کردم. امی خانم جمیله جان که امروی ما که ملاقات کردم و مرا خواندن، بعد از 3 روز من متوجه شدم که امی گلون ما بیخی جاغور از بین رفته و ما کاملا جور شدیم. بسیار جالب است. کتله که در گلون تان بود به نام جاغور ما یاد میکنیم به اصطلاح جاغور است. این کتله کاملا از بین رفته فعلا؟ بله، من بیخی از بین رفته. حالا من میتونم بر شما نشان بدم که هیچ آثارش هم اینجا نیست و من بیخی خودت راحت احساس میکنم. اون وقت من یک قدم میگشتم نفسم میسوخت، گشته نمیتونستم، یاد یک پتی زنیه بالاشتن نمیتونستم. حالا من کاملا راحت هستم. یعنی از خواندن خانم جمیله جان تقریبا 15 روز میشه که مدامی 15 روز اما وضعیت که امروی خود خانم جمیله که صحبت میکنه این مصاحبه چی وضعیت داشته؟ وقت که خانم جمیله امروی ما در صحبت شدن امی نظم دست ما را گرفتن، من تمام امی دردای ما یکدم تکان خورد. بعد از این که 2 ساعت امروی ما اینا به صحبت شدن، بعد از 2 ساعت من تو فکر کردم که من درد در وجود من نیستم. تا تمام وجود من راحت شد و استخوانای من تو یخ شد. باز خانم جمیله گفتن که صبح من دوباره شما را میبینم. وقتی که من شب خواب کردم صبحکی میخواستم که هر صبح از خواب که میخواستم بسیار ناراحت، تمام وجود من درد میکرد. وقتی که من از خواب خیستم قدر من صبح بودم، قدر من راحت بودم. حتی برای خانم جمیله جان پس اول کردنی بودم که شما زحمت نکشیم، مدام یک دفعه بالکل جور شدیم. خبر من خود راحت احساس میکنم. خیلی خوب، بسیار خوش هستم که یک جوان سرشار میبینم که از وضعیت بسیار ناراحته که رنج میبردن فعلا به شاش سرحال است. بازم برمیگردیم طرف خانم جمیله. خانم جمیله شگفت انگیز از این همه برم. واقعا من حق در سوالایی که پاسخ میدادین مانده بودم و فعلا باز هم من یک حیران هستم. شما گفتنی های آخرتان چیست بر دوستایتان که لحظات برنامه ما در خط هست؟ من چیزی هم گفتنی ندارم. من بچه هم که من بسیار خوش هستم که من آمدم. خداوند همی حسم سفر یا اراده خداوند بودم و در این سفر خود آمدم و
نعم شدن فرزیجان آره خانم هایی که تب داشتن و به عادتی بسیار خیلی خلاف داشتن اتو ما روزوار که بینا توجه کنیم بسیار تنگ داشتن سرد و بسیار خسته و افکار بود ما امروز اینا رو شادا و خوش رو میبینیم بسیار به ما جای خوشی است که مثلا دوست های ما رو خداوند تعالی از این طریق شفاعت عطا کرد.